اما ایرانی رو نفهمیده و ایران هنوزم تلاش میکند مثلا هژمون بشد و برای اون چه ابزاری دارد؟ یک ابزار در جعبه ایران مانده. اقتصاد ندارد، قدرت نظامی ندارد، قدرت تکنولوژی ندارد، خدمت شما عرض کنم که قدرت دیپلماتیک ندارد، نفوذ فرهنگی در منطقه ندارد. یک قدرت دارد ایران و اون قدرت چیه؟ مذهب شیعه را به گروگان گرفته. مذهب شیعه را کاملا به گروگان گرفته. تشیع و شیعیان، این یک ابزار، یک سلاح در جعبه ایران مانده و کسانی که مخالف ایران هستند که بر این منطقه هژمونی پیدا بکنه پرهای ایران را قیچی میکنن. و اون پرها چیه؟ اون پرها همین شیعه و تشیع و شیعیان. شیعیان داخل ایران تقریبا میتوان گفت که اون اولا قشر مذهبی شیعه داخل ایران خیلی تقلیل یافته از زمان انقلاب تا حالا خیلی کم شده. شیعیانی که داخل ایران هستند در یعنی سابق در زمان شاه اوایل انقلاب مردمی که متدین بودن، ملتزم به اسلام بودن، اونا عددشان بیشتر بود. الان اونا تقلیل یافته، کم شده. در اول انقلاب کسانی که ملتزم به دین بودن و دیانت دار بودن بیشتر طرفدار آقای خمینی بودن. عوام الناس، علما نه. علما بیشترشان مخالف آقای خمینی بودن. اما عوام الناس، مردم عادی، اونایی که مذهبی بودن طرفدار آقای خمینی بودن، طرفدار انقلاب بودن. خب الان بعد از گذشت این 40 سال، اولا که در داخل ایران شیعیان ملتزم به اسلام اونا عددشان خیلی کم شدن. مساجد مثلا نماز جماعتش عددشان خیلی کم، بی‌حجابی خیلی بالا، جوانان پشت کردن به اسلام، پشت کردن به دین، به دیانت، به تشیع، این خیلی یک امر عادیه، همگی شما میدانید. آمار و ارقام فعلا در دست من نیست و این چنین آمار و ارقام در آوردن از داخل ایران سختم هست، چون حکومت اجازه نمیده این کار انجام بشه، چون باعث آبروریزی دولت، آبروریزی حکومت. اما همون مقداری که ملتزم به دین باقی مانده هم یک عده خیلی زیاده، شاید بگیم نصف یا بیشترش به خامنه‌ای لعنت میکنن. اونا میدونن که خمینی اینا حقه هستن، این نظامشون اصلا دروغه. یعنی شیعیانی که انقلاب وفادار به انقلاب ماندن، اونایی که مذهبی هم هستن و وفادار به انقلاب، عدد اونا خیلی کمه. این در داخل ایران. اما خارج از ایران چنین نیست. در خارج از ایران برای کنترل شیعیان ایران ابزاری دارد و بزرگترین اونها ابزار روحانیت شیعه. یعنی دوستان عزیز، یکی از چیزهایی که آقای خمینی میگفت در قبل از انقلابش و اوایل انقلابش و بعد از انقلابش این بود که استقلال حوزه باید حفظ بشه. مراجع روحانیت اینها باید مستقل از دولت، چون خود آقای خمینی یک شخصیت حوزوی بود. چون آقای خمینی به تمام معنا یک شخصیت کاملا حوزوی، یک شخصیتی که از مکتب اصولی اجتهادی منحرفه بله آمده بود، از مکتب آخوند خراسانی و مکتب شیخ مرتضی انصاری و یک مقدار هم اسفار و عرفان اینا واقعا نمایندگی میکرد از اون. تمام عمرش در حوزه بود و این را درک کرده بود. یعنی همون درد مراجع سابق را داشت که حکومت میخواد در امور حوزه دخالت بکنه، اما ما روحانیت باید استقلال خود را حفظ بکنیم. اما خامنه‌ای که این چنین نیست. خامنه‌ای که شخصیت حوزوی نیست. خامنه‌ای یک مقدار کم در حوزه بوده و یکی از مورخین عراق در این اواخر، خیلی او از مراجع خیلی اطلاع داره، خودش هم از بیوت مراجع هست و در سال 1990 1991 در انتفاضه یکی از فرماندهان انتفاضه شعبانیه بود بر علیه صدام و بعد از اون صدام که پیروز شد و شیعیان شکست خوردن به رفحا به عربستان سعودی رفت. فایق شیخ علی، اسمش فایق شیخ علیه و خودش هم از نجف اشرفه. اونجا چند وقت پیش فاش کرد که آقای خمینی در سال 56 نجف اشرف آمد و چند ماه نگذشت که به خاطر مسائل اخلاقی، مسائل خلاف عفت، مرحوم آقا بزرگ تهرانی به آقای مرعشی نجفی نامه نوشت که پدر این را بگو که این را از خامنه‌ای را بکش از عراق. آبروی ایران را برد، آبروی طلبه‌های ایرانی را برده. هر روز مثلا چند نفر از این لات‌های عرب این را میبرن. خلاصه خب این سابقه حوزویش به همین مقداره. خامنه‌ای سابقه حوزوی ندارد و از لحاظ علمی اولا روحانیون، ببین دوستان عزیز، روحانیون اصلا یعنی خامنه‌ای واقعا یک چه عرض کنم خدمت شما، یک کسی که از دین خبر ندارد اما ادعای
دانش دین دارد، یعنی روحانیت. مولوی های عمری، مولوی های شیعه این چنینن که دانش دینی اصلیشان خیلی کمه. یعنی اون درس بخوانن، مطالب دین رو یاد بگیرن، اون خبری نیست از اون، ادعایش هست، اما شارلاتان، نیرنگ باز. خامنه‌ای همین یک نیرنگ، یک حقه، یک فریب. این که شخصیت حوزوی نیست. خلاصه دوستان عزیز، الان در عصر حاضر، در اول انقلاب مثلا گفته میشد که روحانیت حاکم بر ایرانه، اما اون زمان روحانیت حاکم نبود. اما الان که ایران کاملا در دست سپاه و در دست اطلاعات و در دست خامنه‌ای هست و روحانیت و مرجعیت، اینها گروگانی بیش نیستن. اینها خدمت شما عرض کنم که آلت دستی برای خامنه‌ای و برای اطلاعات ایران.